خدایی که با بندگانش در اولین ارتباط میگوید اقرأ بخوان، اقرأ بخوان. از علم است که انسان رشد میکند، از علم است که بیداری حاصل میشود، از علم است که تشخیص و تمییز حاصل میشود، از علم است که توانمندی ایجاد میشود، از علم است که مسئولیت ایجاد میشود. اللهی که ارتباط با بندگانش بر مبنای علم است. نون و القلم و ما یسطرون، صحبت از قلم میکنه. همه دوست دارن بچه هاشون رو مدرسه بفرستن که قلم دست بگیره و بسم الله بنویسد، اما وقت عروسیش که میشه شیشه های شراب رو پخش میکنه. چرا بچه رو مدرسه فرستادی که قلم دست بگیره بسم الله بنویسه، علم بخونه که تو عروسیش پدرش بیاد زحمات 20 ساله‌ای که تو مدرسه و دانشگاه و مدارس علمیه بچه‌شو فرستاد هزینه کرد، تو یک شب عروسی با شراب و معصیت و موسیقی‌های مبتذل و انسان‌های بی‌بندوباری که تو عروسی دعوت میشن و شراب و تریاک به مردم میدن و میزنن و میرقصن و از خدا بیگانه میشوند، در یک شب برباد میدهد و فرزند خودش که 20 سال 25 سال تلاش کرد عالم بشه در منتهای سفاهت و کم عقلی و جهالت دفنش میکند. اینطوری بچه رو به خانه بخت میفرستن با دسته ارکستر بی تقوا که همه چشمشون به ناموس مردمه. اول شراب میخورن بعد میان پشت ارگشون و چشمشون تو جمعه نگاه به جوانا و پسرا نمیکنن که خوب میرقصن، فقط نگاه به دخترای جوانی که آستین کوتاه پوشیدن، لباس تنگ و نازک پوشیدند، کاسیاتون آریاتون مائلاتون ممیلات، رؤوسهن که اسنمت البخت المائله هست. چشم این خواننده ها فقط به اونجا میچرخه و خودتون میدونی که به کجا میچرخه. کجای این زنها رو میخواد ببینه تا گلوش باز بشه و بتونه بخونه. همین دیشب هم در قشم زلزله آمده، بعد از زلزله قشمی که منطقه رو لرزاند و قدرت این زلزله تا دبی هم رفت و بعد از اون نزدیک شاید 500 تا پس زلزله آمده. زلزله 100 سال پیش قشم 6 ماه پس زلزله داشته، شما یاد نمیدید. از اونایی که 70-80 سالشونه بپرسید که از پدرانشون نقل بکنن 100 سال پیش که قشم نابود کرده و تا 6 ماه میگوین پس زلزله داشته. همین دیشب هم در همین قشم زلزله آمده. ولی خیلی ها غافلن. 4000 خانواده تو خیمه نشستن 4 ماهه. بازم ما پول داریم که شراب بخوریم؟ چطوری از دلمون در میاد که عروسی های غیر اسلامی برگزار بکنیم، عروسی های غیر سالم برگزار بکنیم؟ کشیدنی میخوای بفرما، نوشیدنی میخوای بفرما، کلتو گرد کن بعد برو برس با ناموس مردم. خیلی هم تماشا میکنن، کف میزنن. دخترتون خیلی خوب میرقصید، بله این از ماهواره گرفته، این رقص جدیده، این رقص ترکیه، ترکیش چیز هم میگه که حالا بگن انگلیسی هم بلده. این مدل لباسش بله اینم از شهرستان آمده، چون ما با هم کار میکنیم، رفت آمد داریم، اونا میان پیش ما میریم اونجا، بالاخره کمال همنشین. از کی باید تشکر بکنیم؟ تا خوبی که به ما داده، نعمتی که به ما داده برای ما حفظ بکنه. وگرنه امروز نعمت در کفته، کافیه که این دست تو الان اینطوری نگه بداری میمونه توش نعمت.
اینطوری بکنی میریزه. لیوانی که آب زلال توشه وارونه نکن، اینطوری نگهش بدار. اگر راست میگیم خودمون رو بتکنیم، ولی گناه تکونی بکنیم نه ایمان تکونی. بعضی سر عروسی میرقصن خودشونو میتکنن، هرچی ایمان تو بدنشونه تو لاششونه میتکنن. بعضی میرن مکه خودشونو میتکنن. جلو کعبه که ایستادن برای اولین بار بعد از 50 سال بدنش میلرزه. یا باید از ایمان و خوبی ها خودتو بتکنی، یا باید از بدی ها و گناه خودتو بتکنی. هر کدوم انتخاب میکنی. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی.